بچه‌ها تا حالا از خودتون پرسیدید که مبدأ تاریخ به چه معنیه؟ یا اینکه سرگذشت انسان از چه تاریخی شروع شده؟ آیا تاریخ مبدأ یا مقصدی داره که ما از اصطلاح مبدأ تاریخ می‌خوایم استفاده کنیم؟ اگه می‌خواید جواب این سوالات رو داشته باشید تو این کلیپ با ما همراه باشید. در ابتدای امر برای پاسخ گفتن به اون سوالا باید بریم ببینیم اصلا مبدأ تاریخ یعنی چی. مبدأ در لغت به معنی آغاز کردنه. پس میشه یه جورایی به جای مبدأ تاریخ عبارت آغاز یا شروع تاریخ رو استفاده کنیم. ولی مبدأ تاریخ در اصطلاح یه مفهوم و معنی دیگه ای داره که قرار جفت این معنی ها رو هم لغویشو و هم اصطلاحیشو با هم دیگه بررسی کنیم. اگر این سوال مطرح بشه که مبدأ یا شروع تاریخ کجاست، باید بلافاصله یک مکسی بکنیم و از خودمون بپرسیم چه نوع تاریخی؟ بله درسته، تاریخ انواع و اقسامی داره، مثل تاریخ هنر، تاریخ سیاست، محیط زیست، صنعت و حتی تکنولوژی. تقریبا میتونیم بگیم تاریخ یا گذشته هر مفهوم جاری در جهان انسانها رو میتونیم بررسی کنیم. اما لفظاً وقتی تاریخ رو، کلمه تاریخ رو به تنهایی به کار میبریم، منظورمون سرگذشت زندگی انسان هاست. حالا دوباره سوالمون رو مرور میکنیم. مبدأ یا شروع تاریخ، یا به عبارت دیگه شروع سرگذشت انسان ها کی هست؟ اینجا باید یه پرانتزی باز بشه و یه توضیح اضافه مطرح بشه. دوستان من، هر تقسیمی بر اساس مقسم خاص خودش انواع و نتایجی داره. به عنوان مثال مقسم تقسیم بندی تاریخ سیاسی یا تاریخ اجتماعی موضوع اون علمی هست که داره بررسی میشه. پس در نتیجه مقسم ما علوم مختلف هست و مقسومون الیهای ما پزشکی، معماری، سیاست و یا اجتماع هم میشه. مقسم دیگه نیز برای تاریخ وجود داره و اون نحوه حفظ اطلاعات تاریخیه که به دو نوع کتبی و نقلی تقسیم میشه که از حوزه بحث ما الان خارجه. فقط همین رو بدونید که مقسم های مختلفی برای تقسیم بندی های گوناگونی وجود داره. آخه چی شده؟ چی شده؟ چیزی نیست. چی شده؟ چیزی نیست. چی شده؟ چی شده؟ چی شده؟ نه چی شده؟ چیزی نیست. خب حالا برسیم سر اصل مطلب. سوال ما این بود شروع سرگذشت انسان ها از کیه؟ همین سوال خودش یه مقسم جدیده و مطابق با باور مردم جواب این سوال رو به 3 دسته تقسیم کردن: تاریخ علمی، تاریخ اسطوره‌ای و تاریخ دینی. شخصا بین تاریخ دینی و تاریخ اسطوره‌ای تفاوتی نمیبینم که حالا دلیلم رو در ادامه براتون بیان میکنم. مطابق با تاریخ علمی زمان به وجود اومدن اولین انسان شروع تاریخ انسان هاست. دانشمندان علوم طبیعی نخستین انسان رو گونه هومو هابیلیس مینامند و مسلما شروع زندگی اون شروع تاریخ بشری هم قلمداد میشه. اما ما اطلاعات کتبی ثبت شده ای از اون دوره نداریم، چون قاعدتا هومو هابیلیس نمیتونسته چیزی رو به شکل پیشرفته امروزی بنویسه یا بخونه. اطلاعات اندکی هست که از فسیل ها به دست اومده و میدونیم همچین موجود زنده اولین انسان تلقی میشده. اما در مورد تاریخ اسطوره‌ای بهتره اول ببینیم اسطوره به چه معنیه. جالبه بدونید اسطوره معرب یعنی عربی شده کلمه یونانی هیستور یا همون هیستوری خودمونه که به معنی تاریخه، یا به عبارت دیگه اسطوره تاریخ مردمان باستانی بوده. مردمان باستان فکر میکردن که اسطوره ها همون تاریخ هستن. بذارید چند تا اسطوره براتون مثال بزنم تا این مبحث براتون شفاف تر بشه. در اسطوره‌های کشورهای مختلف، به عنوان مثال در کوبا، در باور مردم کوبا زمین در ابتدا چیزی جز تاریکی و آب نبوده. فرمانروای این زمین یه غولی بوده به نام مبو. روزی در معده‌اش احساس درد شدیدی میکنه. بعد از اون خورشید و ستاره ها و ماه رو
استفراغ میکنه، گرما و نور خورشید آبهای پوشیده زمین رو تبخیر میکنه و ابرها پدیدار میشن. حاصل تبخیر آبها پیدایش خشکی‌ها بوده و مبو یک بار دیگه استفراغ میکنه و این بار چیزهای بسیاری از جمله نخستین زن و مرد، حیوانات، درختان، چاپسنگ‌ها و رعد و برق رو و دیگه پدیده‌های طبیعی به این دنیا پا میذاره. طبق اسطوره‌های کشور خودمون که تو متون باستانی پهلوی اومده، جهان خلقت اینطور بوده که در آغاز اهورامزدا در روشنی بی‌پایان در بالای جهان قرار داشته، اهریمن در تاریکی بی‌پایان در پایین جهان قرار داشته و این وسط خلا بوده. یه روزی اهریمن میاد بالا، روشنایی رو میبینه، حسادت میکنه، به جهان تاریک میره، دیوها رو آفرینش میکنه، به وجود میاره تا به قلمرو نور و یا قلمرو اهورامزدا حمله بکنه. اهورامزدا بهش پیشنهاد سازش میده و میگه بیا 9000 سال بعد با هم نبرد کنیم. حالا در کل اهورامزدا هم برای مقابله به مثل ایزدان و امشاسپندان رو به وجود میاره و جهان مینوی یا جهان روحانی سپس جهان مادی، در کل این دو با هم شروع میکنن آفرینش کردن و جهان هستی به وجود میاد. خب چند تا مثال زدیم. بچه به این باورها تاریخ اسطوره‌ای میگن و این مثالایی که گفتیم در مورد قسمت خلقت جهان بود، یعنی عقاید ملت‌های باستانی که جهان چجوری خلق شده. غیر از این مبحث اسطوره خلقت مباحث دیگه هم داریم. مثلا بخوام مثال بزنم کتاب‌هایی مثل شاهنامه فردوسی و ایلیاد و اودیسه هومر، اینا همه کتاب‌های تاریخ اسطوره‌ای هستن. مردمان گذشته به واقعی بودن اونها اعتقاد داشتن، میگفتن که آقا این تاریخ ماست، به اون افتخار میکردن. یه فرش‌های بافته شده از زمان قاجار هست به سفارش دربار که می اومدن نقش همه پادشاه‌های ایران رو توی اون فرش می آوردن و پادشاه قاجار رو در وسط فرش قرار میدادن. اگه به این فرش‌ها دقت بکنیم، این فرش‌ها داخلشون به جای چهره پادشاهانی مثل کوروش و دیاکو و مهرداد، عکس پادشاهایی مثل کیومرث و فریدون و کیکاووس نقش بسته شده، در واقع این پادشاهان اساطیری. از سوی دیگه یه سری بناهای هستن که معروف‌ترینشون تخت جمشید خودمونه. طبق کتیبه و خط میخی اسم تخت جمشید پارسه هست، ولی مردم از همون قدیم این رو تخت جمشید صدا میکردن، یعنی قصر جمشید. همه اینها نشون میده که اونها باور داشتن که این اسطوره ها تاریخ واقعیشونه. بعدها تقریبا حدود 100 سال پیش غیر واقعی بودن تاریخ اسطوره ایران با آغاز کاوش‌های باستانشناسی شروع میشه. جالبه بدونید طبق تحقیقات کارشناسا 1/3 شاهنامه فردوسی با تاریخ علمی مطابقت داره که اون قسمت ساسانیان و حمله اعراب میشه. برای همین عده عقیده دارن که قسمت اسطوره‌ای شاهنامه باید آمیزه‌هایی از حقیقت هم داشته باشه که البته بررسی اون یه کلیپ جداگانه رو میطلبه. خب حالا بررسی تاریخ دینی رو داشته باشیم. من قبلا محضر مقدس شما دوستان عرض کردم که از نظر من تاریخ دینی و اسطوره‌ای فرق چندانی ندارن. حالا چرا؟ میخوام براتون توضیح بدم. در بندهش یکی از متون باستانی پهلوی اومده که اورمزد یا همون خدا آسمون رو در 40 روز، آب رو در 55 روز، زمین رو در 70 روز، گیاه رو در 25 روز، گوسفند رو در 75 روز و انسان رو در 70 روز آفرید و بین هر یه دونه از این آفرینش هاش 5 روزم درنگ کرد. اگه شما به یکی از ادیان باستانی ایران ایمان داشته باشید و پیرو این دین باشید، این عدد و رقم هایی که براتون اومده براتون حقیقت محضه و بقیه روایت هایی که تو دین های دیگه اومده، مثلا یهودیت و مسیحیت که میگن خداوند اومد جهان رو در 6 روز خلق کرد، خب براتون دروغه و تحریفه و اینجور چیزا.
همین امر دوباره تو ادیان ابراهیمی هم صدق میکنه که مثلا بخوام مثال بزنم همون در مورد اسطوره خلقت رو بخوایم بررسی کنیم، آفرینش آدم و حوا به عنوان اولین انسان ها. شما به عنوان یه فرد با ایمان و معتقد مثلا نظریه تکامل رو چرت و پرت میدونید. از اون ور کسی که به نظریه تکامل اعتقاد داشته باشه این باور دینی آدم و حوا و اینجور چیزا رو تاریخ اسطوره‌ای میدونه. برای همین من معتقدم که تاریخ دینی و تاریخ اسطوره‌ای تقسیم بندیش بستگی به شخصی داره که داره تقسیم میکنه، اینکه به چی باور داشته باشه. ولی حتما باید این نکته هم در نظر بگیرید که همه افراد فارغ از اعتقادات شخصیشون برای زحمات بقیه ارزش قائلن. به خدا ما هم مثل اورمزد و گایا و غیره داریم زحمت میکشیم، خصوصا مثل گایا، مثل اسمش. کلیپ برای شما درست میکنیم، اطلاعات به شما میدیم، پس خواهشاً لایک و کامنت فراموشتون نشه. اگه مایل هستید کلیپ‌های ما به محض انتشار بهتون اطلاع داده بشه دکمه زنگوله رو از شما صمیمانه تشکر میکنم. خصوص تاریخ دینی کتابای زیادی هم نوشته شده که اومدن شروع کتاب تاریخ از خلقت انسان بود. در مورد تاریخ دینی کتابای زیادی هم نوشته شده. در واقع بیشتر کتاب‌های تاریخی که ما از گذشته داریم کتاب‌های تاریخ دینی هستند. به این منظور که اومدن ابتدای کتاب تاریخشون رو با خلقت جهان هستی شروع کردن. مثال هم میخوام براتون بزنم، یک کتاب بسیار بسیار مشهور هست به اسم کتاب تاریخ طبری که اسم اصلی این کتاب تاریخ رسل و امم هستش. جلد اول این کتاب هم دقیقاً با خلقت جهان دست خداوند شروع میشه. خب حالا برگردیم به مفهوم اصطلاحی مبدأ تاریخ. همه اینایی که ما گفتیم در مورد لفظ لغوی مبدأ تاریخ به معنی شروع سرگذشت انسان بود. اگه ما یه جستجوی داشته باشیم توی اینترنت یا کتابایی که در مورد تاریخ هستن، اومدن مبدأ تاریخ رو به این شکل تعریف کردن: زمان وقوع حادثه‌ای که ملتی اون رو برای خود مبدأ قرار داده و زمان رو با اون میسنجه. همونطور که قبلا گفتم ما دقیقا نمیدونیم اولین انسان دقیقا چه موقعی به وجود اومده، یا طبق تاریخ اسطوره‌ای یا دینی ما نمیدونیم دقیقا خلقت جهان چند سال پیش بوده. پس نمیتونیم این وقایع رو شروع سنجش زمان در تاریخ بدونیم. از اون گذشته پیشینیان ما نیاز به یه معیاری برای سنجش زمان داشتن. برای همین چیکار میکردن؟ میومدن یک واقعه مهمی رو مبدأ قرار میدادن. ما هم امروز این کارو میکنیم. جالبه. برای خودم پیش اومده بود چند وقت پیش از یکی از دوستام میپرسیدم که کی از پایان نامش دفاع کرده. اون جواب داد که 1 سال بعد کرونا از پایان نامش دفاع کرده. یا بعضا برای خودتون پیش اومده که چنین جمله هایی رو شنیدید که مثلا یه نفر بگه خونه رو 2 سال بعد از فوت مادر فروختم، یا ماشینم رو زمان احمدی نژاد خریدم. چه خبرتونه؟ چه خبرتونه؟ در همه این مثال ها ما به جای گفتن سال 1300 و فلان یا 1400 و فلان یک واقعه مهمی رو مثل ریاست جمهوری احمدی نژاد یا مرگ یکی از عزیزانمون مبدأ گاه شماری شخصی خودمون قرار میدیم. جوامع بشری در گذشته برای یکسانسازی سنجش زمان یک اتفاق مشترک و مهم که برای همه اون جامعه مهم بوده، در واقع یک اتفاق ملی یا دینی بوده رو ملاک قرار میدادن. برای جوامع غربی فعلی که میدونیم قبلا در قرون وسطی جوامع مسیحی رو تشکیل میدادن، تولد حضرت مسیح مهمترین اتفاق بود و مبدأ گاه شماری تا همین الان برای اونها میلاد حضرت مسیح. در واقع سال 2024 میلادی فلان اتفاق افتاد به معنی اینه که 2024 سال بعد از میلاد مسیح این اتفاق افتاد. جوامع مسلمون هجرت پیامبر اسلام رو از مکه به مدینه ملاک قرار دادن. یا مثلا در زمان پادشاهی محمد رضا شاه تاریخ تاجگذاری کوروش و کبیر ملاک سنجش زمان و یا گاه شماری قرار گرفت. پس سال 1404 هجری قمری و 2535 شاهنشاهی یعنی 1404 سال بعد از هجرت پیامبر و یا 2535 سال بعد از تاجگذاری
کوروش کبیر. در خصوص هجری قمری و هجری شمسی باید بگیم که در هجری قمری ملاک گردش ماه به دور زمینه و در هجری خورشیدی ملاک گردش زمین به دور خورشیده. همین موضوع باعث اختلاف این دو تا سال شده. معنی مبدا و شروع هر دو سال هجرت پیامبر از مکه به مدینه بوده. در واقع سال 1403 هجری خورشیدی که مصادف است با 1446 هجری قمری، یعنی اینکه از زمان هجرت پیامبر اکرم تا امسال زمین 1403 بار به دور خورشید گشته و ماه 1446 بار به دور زمین چرخیده. دوستای من، شما دیگه چه وقایع مهمی رو سراغ دارید که توسط ملت‌ها مبدأ تاریخ قرار داده شدن؟ برامون توی قسمت نظرات بنویسید.